فقط میخوام اینو بگم که آیسان هیچ تقصیری نداره. تقصیر توه؟ مثلا نشونت میدم. اون منو دوست نداره، ولی من عاشق آیسانم. وقتی که دختر خالت انقدر دوستت داشت دیگه چرا منو اسیر کردی؟ چون اون تو نیستی. من کالا نیستم که بخوای به زور مال خودت کنی. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. حامد گفت بیام اینجا و بگم که غذا میخوری؟ دخترم من اصلا گشنم نیست. یه بار گرسنه نیستی، یه بار حوصله نداری، یه بار حالت خوب نیست. همیشه که نمیشه بهونه الکی گرفت. برای چی درست نمیگی فقط دنبال اینی که منو اذیت کنی؟ آره؟ حامد هی منو میفرسته اینجا، بعد شما یه بهونه جدید میاری، هی منو میپیچونی، از این اتاق به اون اتاق میندازیم. دخترم تو خودتو اذیت نکن. اگه گشنم باشه حتما میخورم. شما میخوری؟ آره. بعد حامد چی؟ اصلا به فکر پسرت نیستی نه؟ هر 2 دقیقه یه بار از من میپرسه به نظرت مامانم غذا میخوره یا نه؟ باشه من با حامد حرف میزنم که اذیتت نکنه. جالبه. چقدر گل گفتی. اینو بگو که خودتو مظلوم نشون بدی، بعدم حامد فکر کنه که من چیزی بهت گفتم. روش خیلی خوبیه که از چشمش بیفتم. مثل این که نمیشه 2 کلمه حرف رو کراست بهت زد نه؟ دخترم وقتی گشنم نیست چطوری غذا بخورم؟ خب معلومه گشنه نمیشی تا وقتی که بشینی و زل بزنی به عکس این دختری خراب. من میرم غذامو بخورم، شما هم هر طور که راحتی. تا اینجا هم اومدی؟ اومدم با حامد و مادر صحبت کنم. چرا میخوای ببینیشون؟ انگار شما 2 تا هنوزم راحت نشدین. جنازه بابا رو دیدین از این خونه رفت، ولی بازم اومدی اینجا. لطفاً شما بهشون بگید که اومدم دیدنشون. شرمنده؟ من همچین کاری اصلاً نمی کنم. تو هم از همین راهی که اومدی برگرد. من حتما باید ببینمشون.
میخوام واقعیت رو بهشون بگم که آیسان تقصیری نداره. کی تقصیر داره کی تقصیر نداره؟ ما هیچ علاقه ای به شنیدن این داستان لیلی و مجنون شما دوتا نداریم. حالا از همین راهی که اومدی برو، اینقدر زندگی ما رو خراب نکن. خون جلوی چشم حامدو گرفته میزنه میکشتت ها. برو دیگه لطفاً. نه نمیشنوی مگه چی اومدی؟ چطور جرأت کردی بیا جلوم وایسی؟ میدونم که خیلی عصبانی، فقط اومدم حقیقت رو بهت بگم. حقیقت اینه که اول آبرومونو با خاک یکی کردی، بعدش هم هی میای جلوی چشم من لج منو در میاری. اگه میخوای منو بکشی بکش. فقط میخوام اینو بگم که آیسان هیچ تقصیری نداره. همه یه تقصیر گردن منه. تقصیر توه؟ پس الان نشونت میدم. دارم بهت التماس میکنم تو رو خدا دیگه اینجا نیا. آیسان تقصیری نداره. ببخشیدش. از اینجا گم شو. اگه یه بار دیگه دورو برای این خونه ببینمت خود. بیا تو حامد، بیا تو. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, इश्क है ये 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 इश्क है, इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा, इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा, एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ, दिल बुझेगा के जले कोई मिले या ना मिले, फैसला आप ही करता है कहे इश्क खुदा, समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना
چی شده؟ هیچی، زخمی شدم. داداش، من مطمئن بودم که حتما به هم زنگ میزنی، چون نمیتونی این همه مدت ازم ناراحت باشی. نه، مطمئن بودم هر کی حرفمو باور نکنه تو حتما باورت میشه و به هم زنگ میزنی. چی میگی باور خواهری مثل تو؟ هیچ وقت فراموش نمیکنم. خدا رو شکر کن که مامان واسطه شد و بلایی سر شروین نیاوردم. ولی آیسان اگه یک بار دیگه شروین نزدیک خونه پیداش بشه، اون وقت باید جنازش رو با دستای خود تحویل بگیری. الو، چطوری؟ شما؟ من نیلوام. خب بگو. چرا با ایسان ازدواج کردی؟ چرا آوردیش جای من؟ از اولش هم آیسان مال من بود. من بودم که همیشه میخواستمت. اونو ولش کن، طلاقش بده. من همه چی رو فراموش میکنم و میام. واسه چی زنگ زدی؟ چرا باید با حرف بزنم؟ داری بهم توهین میکنی؟ خودت مجبورم میکنی. مگه اون آیسان چی داره که به خاطرش به من توهین میکنی؟ از من بیشتر دوست داره؟ نه، اون منو دوست نداره، ولی من عاشق آیسانم. تو عشقم محبت میکنی، محبت نمیخوای. کسی نمیتونه بیشتر از من دوست داشته باشه. کسی هم نمیتونه بیشتر از من آیسانو بخواد. دیگه زنگ نزن. 100 بار دیگه 100 بار دیگه هم زنگ میزنم. دوست نداره، ولی من عاشق آیسانم.
وقتی که دختر خالت انقدر دوستت داشت، مامانتم راضی به ازدواجتون بود، دیگه چرا منو اسیر کردی؟ چون اون تو نیستی. من کالا نیستم که بخوای به زور مال خودت کنی. عروست آماده نشسته بود، همه کارام تو خونتون انجام شده بود. آخه چرا منو دیگه به این روز انداختی؟ وقتی همه چی طی شده بود شروین، دیگه چرا دست از سرم بر نداشتی؟ هیچ کدومشون خواست من نبود، واسه همینم نگفتم، چون نمیخواستم اصلا ناراحتت بکنم. اون موقع خودت از خواستگاری عارف ناراحت بودی، واسه همین نگفتم. آره ناراحت بودم، ولی نمرده بودم. الان دیگه هر دلیلی بیاری نمیتونی خودتو به هم ثابت کنی. اینو گذاشتم زمان خودش نشون بده. زمان بهت میگه. من هیچ اعتمادی بهت ندارم، منتظر هیچ وقتی هم نیستم. یه بار اعتماد کن، یه بار باورت بشه، چون من هیچ وقت بد تو رو نخواستم. به یه حقه باز چند بار اعتماد نمی کنن. पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. داداش زنگ زده. الو داداش، من مطمئن بودم که حتما به هم زنگ میزنی، چون نمیتونی این همه مدت ازم ناراحت باشی. نه، مطمئن بودم هر کی حرفمو باور نکنه تو حتما باورت میشه و به هم زنگ میزنی. چی میگی باور خواهری مثل تو؟ هیچ وقت فراموش نمی کنم. خدا رو شکر کن که مامان واسطه شد و بلایی سر شروین نیاوردم. ولی آیسان اگه یک بار دیگه شروین نزدیک خونه پیداش بشه، اون وقت باید جنازش رو با دستای خودت تحویل بگیری. چی شده؟ هیچی، زخمی شدم. इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा. इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा. एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ. दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले, फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा. समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. آخه
آخه این چه رفتاری بود که کردی حامد؟ اگه دست خودم بود که ولی میخواستم. تو به من قول داده بودی که اونا رو اصلا اذیت نکنی. باز چی شد؟ درسته قول داده بودم مامان، ولی این قول نداده بودم که بیان جلون زل بزنن توی چشمام و منم تحملشون کنم. حامد کاملا درست میگه. تحملم یه حدی داره دیگه. معلوم نیست این دختر شما پرویی از کی به ارث برده. آخه با میل خودش رفته، خودش با نامزدش فرار کرده، خودش هم عقد کرده. اون وقت مشکلش چیه که پا میشه میاد؟ بعد فوت بابام که آبروریزی کرد و رفت. الانم نمیدونم مشکلش چیه که قصد جون شوهرمو داره. من تا جایی که جا داشته تحمل کردم مامان. خیلی سخت به خودم تلقین کردم که خواهر من مرده، ولی اگه دوباره آیسان و شروین بیان جلوم دیگه شرمنده‌تون میشم. اون وقت دیگه نمیتونم سر قولم بمونم. حامد پسرم، خودت با چشات دیدی همه چی و خوب شنیدی؟ حالا لطف کنی به دخترتون بگین همونجا که آبرو ریزی کرده همونجا بمونه، انقدم نیاد اینجا و شوهر منو به دردسر نندازه لطفاً. چی میگی باور خواهری مثل تو؟ هیچ وقت فراموش نمیکنم. خدا رو شکر کن که مامان واسطه شد و بلایی سر شروین نیاوردم. ولی آیسان اگه یک بار دیگه شروین رو دور و بر خونه ببینم، اون وقت باید جنازش ازم تحویل بگیری. اون منو دوست نداره، ولی من عاشق آیسانم. چی شماره ای منو بلاک کرده؟
مامان. الو مامان. وقتی میخواستی کار خودتو بکنی دیگه برای چی میایی دم خونمون؟ مامان من اون روز اومدم اینو بهتون بگم که بدونین هر اتفاقی که افتاده من واقعا هیچ تقصیری ندارم. من هیچ کاری نکردم. من اصلا خبر نداشتم. تو رو خدا منو ببخشین. من هیچ تقصیری ندارم. شما خودت بگو، به نظر دخترت میتونه همچین کاری بکنه؟ نه دیگه. هر کاری دلت خواست و کردی، حالا ادامش بده. نمیخواد هی برگردی پشت سر تو ما رو ببینی، چون که یه کاری کردی حتی سرمونم بالا نگیری. بعدشم راستی امروز شروینو فرستادی خونم. اگه یه بار دیگه این طرفا پیدا بشه و به خاطر اون یه وقت بلایی سر پسر گل من بیاد، نمیبخشمت. هرگز نمیتونم ببخشم. خواهش میکنم این حرفا رو نزنین. تو با کارات قبادو که کردی زیر خاک. حداقل دیگه به حامد رحم کن. من دیگه طاقت ندارم که اول برای شوهرم، بعد دخترم، بعد برای پسرم زار بزنم. ببین آیسان، یه مادر بیچاره داره بهت التماس میکنه. تو خوشبخت باش. با راهی که برای خودت انتخاب کردی دعا میکنم خوشبخت بشی. دیگه هم نمیخواد هیچ وقت برگردی تو این خونه، چون که دیگه اینجا کسی نمیشناست. همه عزیزان تو خودت انداختی دور. مامان خواهش میکنم این حرفا رو نزن. مامان کاش اون مقصدی رو انتخاب نمی کردی آیسان که به خاطرش مسیرمون از هم جدا بشه. چطوری زخمی شدی؟ دارم باهات حرف میزنم. چطوری زخمی شدی؟ همینطوری. دروغه. کی بهت گفت بری خونمون؟ کی بهت گفت پاشی بری خونمون و خودتو به خونوادم نشون بدی؟ برای چی رفتی اونجا؟ خوب کردم. دوباره هم میرم. تا وقتی خونوادت نبخشن تو رو از خودشون ندونن بازم میرم. شروین چیو ببخشن؟ بعدم خونوادم برای چی من از خودشون بدونن؟ زندگیشون به خاطر من نابود شده. همه چیو با دستای خودت خراب کردی و حالم دنبال بخشش را افتادی. چیو میخوای ثابت کنی؟ میخوای به خانوادم نشون بدی که هر کاری که کردی منم توش باهات شریک بودم و پا به پات اومدم و فرار کردم؟ اشتباه متوجه شدی. رفتم با برادرت صحبت کنم ولی خب داداشم چی کار کرد؟ عجب جوابی بهت داد.
خوشحال شدی؟ من به ترحم و دلسوزی تو هیچ احتیاجی ندارم. دیگه هم لازم نیست که بری پیش خانوادم و وکیل وسیم بشی شروین، وگرنه از وگرنه به بعد و برام توضیح بده. جلو تو نمیگیرم. من همه سعیمو میکنم، حتی اگه آخرش برادرت منو بکشه. برای چی این کارا رو میکنی؟ میخوای به من نشون بدی که یه قهرمانی؟ یا مثلا خیلی خوبی؟ شروین، این تلاشای تو هیچ فایده ای ندارن. نمیخوام چیزی رو بهت ثابت کنم آیسان. فقط میخوام جایگاهی که از دست دادی رو بهت برگردونم. میدونی شروین، این حرفا از زبون تو اصلا جالب نیست. زندگی کیا تھی کہ جینے کی طرح جی نہ سکے زندگی کیا تھی کہ جینے کی طرح جی نہ سکے غم کے جھونکے تھے جو सांसों की जगह चलते रहे साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले बस में ना हो जो कर जाना इश्क है बस में ना हो जो कर जाना इश्क है जाके उधर से लौट आना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना की गली में मर जाना इश्क है این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.